बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। امروز ما صحبت میکنیم درباره ethical hacking wireless hacking ما شما صحبت میکنیم که خود wireless hacking چی است. شروع میکنیم. A wireless network is set of two or more devices connected with each other via radio waves within a limited space range. وایرلس نتورک بسته دو یا بیشتر دیوایس می باشد که با هم در یک ساحه محدود توسط امواج رادیویی که است وصل می باشند. The devices in a wireless network have the freedom to be in motion. دستگاهی که وایرلس نتورک را به وایرلس نتورک وصل است یا او را سپورت میکنه، اونا آزاد است، میتونه هر جای حرکت بکنه. یعنی شما موبایل خود میگیرین و به یک شبکه وایرلس وصل میشین، وای فای استفاده میکنین، شما آزاد میتونین حرکت بکنین. یعنی اینجا چی نیست که شما باید وقتی که وای فای وصل شوین دو صورت شما باید حرکت نکنین، در جای خود منظم بشین، به ترتیب نیست. But be in connection with the network and share data with other devices in the network. و شما میتونین که دیتای خود شریک بکنین با دیگر دیوایسیزی که شما در شبکه وصل هستن. One of the most crucial point that they are so spread is that their installation cost is very cheap. یکی از نقطه مهمی که شبکه بی سیم یا وایرلس نتورک زد پخش شده ای هسته که اینستالیشن کاستش بسیار کم است و بسیار ارزانتر است. Wireless networks are widely used and is quite easy to set them up. Wireless network استفادهش خیلی زیاد هست و ایره ست کردن بسیار کاری آسان است، مشکل نیست. They use IEEE 802.11 standards. ای یک استاندارد استفاده میکنه که او به نام IEEE 802.11 استفاده میشه. A wireless router is the most important device in a wireless network. Wireless router یک دستگاه مهم در یک شبکه وایرلس می باشه that connects the users with the internet که استفاده کننده را یوزر را به اینترنت وصل میکنه. این یک وایرلس راوتر هست که شما همگی میفهمین و میدانین که چی کار میکنه. The wireless network است ما شما access point داریم. Access point which are extensions of wireless ranges that behave as a logical switches و access point که است من حیث یک logical switch استفاده میشه و این چی کار میکنه که وای فای پخش میکنه، سیگنالز پخش میکنه و شما میتونید که به این وصل شوین. Although wireless network offer great flexibility, they have their security problems. مشکلات بیشتر داره، مانند security problems زیاد داره، به آسانی هک میشه. A hacker can sniff network packets. یک هکر میتونه که یک network packet رو بگیره و رو sniff بکنه without having to be in the same building. او هکر خدا کنه که در یک بیلدینگ دیگه باشه، در نمود تعمیر نباشه، باز هم میتونه که یک پکت را sniff بکنه. As wireless networks communicates through radio waves. شما میتونین که wireless network ارتباط میگیره توسط امواج رادیویی. A hacker can easily sniff the network from a nearby location. یک هکر بسیار با آسانی میتونه که یک نتورک یک پکت را sniff بکنه از یک لوکیشنی که نزدیکتر باشه. Most attackers use network sniffing to find the SSID and hack a wireless network. بیشتر هکرها که است یا بیشتر اتکرز که است نتورک سنیفینگ را استفاده میکنه به خاطر چی که پیدا بکنه SSID را پیدا بکنه and hack a wireless network و wireless network را hack بکنه. When our wireless cards are converted in sniffing mode, وقتی که شما wireless card های خود تبدیل بکنید به sniffing mode, they are called monitor mode. آنها به نام monitor mode یاد می شود. پیش میریم. ما شما مختلف تولز داریم. طول اول که استفاده میشه به خاطر وای فای هک
یا بخاطر وایرلس سنیفینگ استفاده میشه. این طول به نام کسمت یاد میشه. شما یاد داشته باشین طولی که بخاطر وایرلس سنیفینگ یاد میشه یک پاورفول طول است، این به نام کسمت یاد میشه و این در داخل کالی لینکس این طول می باشه و یا هم شما میتونید که از این لینک دانلود بکنین. دوم طولی که این طول چه قسم استفاده میشه، این استپ بای استپ تشریح شده که به ترتیب از طول استفاده میشه. دوم طولی که ما شما استفاده میکنیم به خاطر وایرلس هکینگ، این به نام نت استمبلر یاد میشه و ایره شما در ویندوز هم استفاده کرده میتونین. شما ایره از نت استمبلر از stumbler.net میتونین دانلود بکنین و در ویندوز هم ایره بسیار با آسانی و سادگی استفاده بکنین. سوم طولی که ما شما استفاده میکنیم او به نام WEP یاد میشه. این یک سکیوریتی پروتکل هم است WEP و اینجا به نظر ما که این طول WEP چرا میگه، اینجا براتون معرفی میکنه که WEP چرا میگه و اینجا پایین که است WEP کرکر است پیش ما شما. پس متوجه باشین که WEP یعنی Wide Equivalent Privacy چرا میگه. WEP یک سکیوریتی پروتکل است که اختراع شده به خاطر سکیور وایرلس نتورک اختراع شده که وایرلس نتورک شما را پرایوت نگاه بکنه. It utilizes encryption at the data link layer. ای که استفاده میکنه انکریپشن را در data link layer که است ای انکریپشن را استفاده میکنه which forbids unauthorized access to the network و ای اجازه نمیده که کس غیر مجازی که است به شبکه شما اکسس پیدا بکنه یا وصل شوه. The key is used to encrypt the packets before transmission begins. اینجا کی استفاده میشه که او این پاکت را انکریپت میکنه پیش از اینکه پاکت چی شوه انتقال شوه یا ترانسمیت شوه یا ترانسفورم شوه. an integrity check mechanism یک مکانیزم داره. اینجا ما شما یک مکانیزم استفاده میکنیم که به نام integrity check mechanism یاد میشه. این چی کار میکنه؟ checks that the packets are not altered after transmission که پاکت بعد از اینکه پاکت ترانسمیت شوه یا پیش از check the packets are not altered after transmission که بعد از ترانسمیشن که است پاکت خو تغییر و تبدیل نشده. هدف از integrity check mechanism هست که بعد از ترانسمیشن پاکت تغییر تبدیل نشده. اینجا پایین نوشته است note that WEP is not entirely immune to security problems. WEP که است میگه مسابقه کردن نمیتونه با مشکلات سکیوریتی زیاد که است ایمیونیتی زیاد قوی نیست و با مشکل سکیوریتی را که است جو چی کردن نمیتونه اصلاح کردن نمیتونه. It suffers from the following issues. این مشکلات بیشتر دارم. مشکلاتی که داره پیشویت نوشته هست. اول است که CRC32 is not sufficient to ensure complete cryptographic integrity of a packet. یک CRC داره یعنی complete cryptographic integrity داره و ای چی کار میکنه؟ ای CRC از sufficient نیست به خاطر مطمئن کردن cryptographic integrity یک پاکت. دوم که است it is vulnerable to dictionary attack و dictionary attack همی vulnerable است. یعنی اگر شما میخواید dictionary attack سری انجام بدین دو صورت شما میتونین موفق شده هم میتونین که ای وای فای را یا WEP را شما هک بکنین. WEP is vulnerable to denial service attacks too. توسط DOS attack هم شما میتونین که WEP را از بین ببرین. به خاطر WEP که است ما شما استفاده میکنیم یک طول که به نام WEP crack یاد میشه. شما ای را از امی وبسایت دانلود کردن میتونین و شما ای را استفاده کردن میتونین. دیگه پیش ما شما یک طول است که او به نام crack NG یاد میشه. NG که است ای هم یک کرکینگ طول است و به خاطر از بین بردن WEP پاسورد یا به خاطر کرک کردن WEP پاسورد که است استفاده میشه در داخل لینکس هم پیدا میشه. درست است. دیگه پیش ما شما وایرلس DOS اتک است. وایرلس DOS اتک که است چی کار میکنه؟ The first type of DOS is a physical attack. This type of attack is very basic
and it is the basic wireless DOS attack است. هم یک نوع DOS attack است که شما بالای شبکه بی سیم انجام میتین و او را چی کار میکنین دو صورت او را یا او را جام میکنین چند دقیقه یا دو که است یک فلد روان میکنین دو که است پکت زیاد روان میکنین او چند دقیقه که است او شبکه داون میشه. ای به نام وایرلس DOS attack یا نتورک DOS attack هم یاد میشه. این شما بیشتر هم بدانید که معلومات در اسلاید هست بخوانین و یاد بگیرین که چی کار را انجام میده. دیگه یک طول دیگه هم ما شما داریم که به نام پایلوریس یک پاپولار DOS طول است که شما میتونید از این دانلود بکنین. وظیفه از این هم به اینمی ترتیب است، اینمی وظیفه را انجام میده. درست است. به نظر ما که آخر aircrack.ng که سیر ما شما رسیم نخوانده بودیم، پس aircrack.ng که شامل امتحان نمی باشه و بالای از این که شامل امتحان است. از او خاطر ما هم برتن زود که است را تدریس کردیم. ما صنف هم نخوانده بودیم، ما شما صنفی را نخوانده بودیم تا اینجا تا WEP crack که است این شامل امتحان نمی باشه، دیگه شامل امتحان نیست. تشکر از شما. خدا حافظ.